سلام، من دکتر نوید خپلواک هستم. موضوع بحث ما بر امروز تفکیک بین دردهای معده و دردهای ناشی از کیسه صفرا است. معده و کیسه صفرا هر دو ارگانهای دخیل در هضم است. زمانی که غذا را می جویم بعد قورت می کنیم یا می بلعیم توسط حرکات مخصوص و مارپیچ داخل اسافگاس یا میری می گردد و از اونجا هم توسط همی حرکات مخصوص خود به معده می رساند. استمک یا معده. معده جایی که هضم غذا صورت می گیرد، تولید تیزاب و ترشحات گوناگون مومد هضم در معده صورت می گیرد و بعد جهت هضم بعدی و جذب امعای کوچک ما داخل میشه. اگر معده عفونت داشته باشد، گسترایتس یا التهاب معده موجود باشه، زمانی که غذا را میخوریم و توسط میری به معده انتقال بدهیم، اولین علامه که نزد مریض ظهور میکنه درد در ناحیه معده است یا اپیگاستریک پین. دردی که با خوردن غذا شدت پیدا میکنه یا به وجود میاد، اپیگاستریک پین. این موضوع در عفونت کیسه صفرا هم به وجود میاد. کیسه صفرا یک ارگان کوچک است که تحت کبد موقعیت داره و وظیفهش هم هضم شحمیات و آماده کردن از اونها برای جذب است. زمانی که عفونت در کیسه صفرا باشه، کولسیستایتس یا کیسه صفرا بنابر هر ملحوظ التهابی شده باشه، اولین نشانه که نزد مریضا به وجود میاد درد در ناحیه بالایی شکم یا اپیگاستریک پین. اگر کم مشخصتر نواحی شکم روی از این درد واضح بسازیم، راید هایپوکوندریال پین یا درد در قسمت فوقانی شکم کم طرف راست. این درد توسط خوردن نان اضافه میشه. ولی فرقش با درد معده در کجا باید صورت بگیره؟ اگر عفونت در معده موجود باشه، خوردن هر نوع غذا درد به وجود میاره، ولی سپایسی یا غذاهای تند و تلخ و غذاهای بریان شده، اینا درد سوزان و درد شدید در معده به وجود میاره. اما در دردهای ناشی از کیسه صفرا، غذاهای چرب fatty foods، خوردن غذاهای چرب اتومات درد در قسمت فوقانی شکم به وجود میاره. تفکیک دیگه که باید در بین از این درد صورت بگیره، اگر درد معده یا درد قسمت فوقانی شکم توسط شربت های انتی اسید یا مایات انتی اسید یا سسپنش های انتی اسید آرام شد، این درد ما برخواسته از معده است. ولی اگر با استفاده از ادویجات معده خصوصا شربت انتی اسید درد تسکین نشد، درد ما برخواسته از کیسه صفرا است. هیچ اثر انتی اسید روی درد کیسه صفرا نداره. موضوع دوم که خیلی مهم است و باید برش اشاره کنیم، زمانی که عفونت در معده موجود باشه، مواد غذایی داخل معده بیایه، دردی که بعد از غذا به وجود میایه توسط انتی اسید آرام میشه. بعض مریضا استفراغ میکنه، دلبدی و بعد از دلبدی استفراغات به وجود میاد. دلبدی و بعدا مکررن استفراغ، vomiting، nausea and vomiting. این تدبیر، این موضوع در عفونت کیسه صفرا هم است. کسایی که عفونت کیسه صفرا دارد دلبدی یا تهوع دارن و در اکثریت موارد دلبدیشان تبدیل میشه به استفراغ. چگونه باید تفکیک بکنیم این موضوع را که این دلبدی و استفراغ برخواسته از چی است؟ از درد معده یا از درد کیسه صفرا؟ خب اگر معده عفونی باشه، مواد غذایی میایه بعد داخل کیسه صفرا. فرض مثال این قسمت معده زخمی است. وقتی مواد غذایی میایه در مجاورت زخم قرار میگیره، درد به وجود میایه و احساس گرنگی و دمش معده که می انجامه به دلبدی و دلبدی ها می انجامه به استفراغ. کتش کدام عارضی دیگی در وجود نداریم، تنها زخم معده که بیشتر زخم های معده و روده البته یا زخم اثنای پپتیک ألسر سببی وضعیت میگرده. در اکثریت موارد زخم معده هم توسط
میکروب به نام اچ پایلوری به وجود میه و کدام نواقص در سیستم های دیگه بدن دیده نمیشه. ولی برعکس اگر عفونت کیسه صفرا تا به دلبدی و استفراغات برسه، کتش جایندس یا زردی هم به وجود میه. قسمت سفیدی چشم ما رنگ زرد به خود اختیار میکنه. کتش سوی هاضمه و در پهلوی سوی هاضمه دایریا یا اسهالات هم موجود می باشه که در موضوع عفونت معده خیلی کمتر موضوع زردی اسهالات است و زردی که قطعا به وجود نمیاد. در پهلو این عوارض کبدی در درد کیسه صفرا به وجود میاد. اگر درد کیسه صفرا سبب استفراغ دلبدی بگردد، کتش در انزایم های کبد مثلا SGOT، SGPT، اینا دو انزایم کبد است که اگر عفونت در کیسه صفرا به درازا بکشد، صدمه به کبد میرسانه و این انزایم ها در الفتیز بلند میره که در التهاب معده چون این موضوع هیچ موجود نیست. موضوع دیگه که خیلی مهم است این دو درد از هم تفکیک بکنیم. در موجودیت عفونت کیسه صفرا، درد که بعد از خوردن به وجود میه همیشه تب داره مریض، که تب میلرزه، خنک میگیرش، فیور and chills. ولی برعکس در معده هیچ تب نداریم. اگر عفونت در کیسه صفرا موجود باشه، تب ممکن نیست که در مریض دیده شود. اگر تب نبود خب مسلما لرزیدن و خنک خوردن ناشی از تب هم موجود نیست. اکثر مریضا بعد از خوردن نان احساس گرنگی و سنگینی میکنه، غر و غر شکم به وجود میاد، دلبدی داره، بعضی هاشان استفراغ هم داره. عین علائم در عفونت کیسه صفرا به وجود میاد. چگونه تفکیک کنیم؟ این موضوع را واضح تر ساختیم. ولی از همه مهم تفکیک خوبه که باید در مریض صورت بگیره. اگر با این علائم روبرو بودیم، در اون صورت بهتر است به دکتر معالج خود مراجعه بکنیم تا که با انجام دادن معاینات مختلف لابراتواری وضعیت واضح بسازه. اگر عفونت در کیسه صفرا باشه، التراساوند یا معاینه تلویزیونی، التراساوند یا سونوگرافی یا معاینات تلویزیونی، ابدومن پلویک التراساوند حتی میتونه ضخامت دیوار کیسه صفرا را واضح بسازه. اگر در کیسه صفرا سنگ موجود بود، کولیتیاسیس موجود بود و سبب عفونت کیسه صفرا گشته باشه، توسط التراساوند معلوم میشه. و برای اگر بخوایم عفونت معده را واضح بسازیم که موجود است یا نه و توسط چی به وجود آمده، بهتر است که دنبال تشخیص اچ پایلوری بگردیم. بهترین راه برای تشخیص اچ پایلوری بایوپسی در investigations و در non-invasive urea breath test است که یک روز مشخص می سازیم هر روزی از اینا که در کدام حالت بایوپسی ممکن است و در کدام حالت یوریا برت تست. با انجام این سلسله معاینات می توانیم که درست‌تر به نوعیت درد برسیم. خب اگر عفونت در کیسه صفرا موجود بود، باید علت عفونت معالجه بکنیم. اگر بخوایم این وضعیت مهار کنیم و معالجه بکنیم، باید دنبال علت عفونت کیسه صفرا بگردیم. در بیشترین موارد علت عفونت کیسه صفرا کولیتیاسیس یا موجودیت سنگ در کیسه صفرا است. تا زمانی که در کیسه صفرا سنگ است و هیچ علائم را جور نکرده یا مریض هیچ تکلیف را احساس نمیکنه، در اون صورت هیچ نیاز نیست که ما عفونت کیسه صفرا یا سنگ کیسه صفرا را معالجه بکنیم. اگر احیانا سنگ سبب عفونت گشت، در عفونت علائم بالا به وجود میاد، درد بعد از خوردن چربی ها به وجود میاد، درد با آنتی اسید ریلیف یا آرام نمیشه، استفراغ دلبدی که مریض داره، کتش، اسهالات مزمن و زردی نیز موجود است، ولی در معده چون این موضوعات نبود. در اون صورت بهتر است که ببینیم کولسیستایتس یا عفونت کیسه صفرا را چگونه از بین ببریم. بهتر است در نخست گزینه معالجه را از استفاده ادویجات شروع بکنیم. اگر نتیجه خوب داد خب خیلی خوب، اگر نداد برای عفونت کیسه صفرا و سنگ کیسه صفرا
سرجری یا جراحی گزینه خوبی است. هر سنگ کیسه صفرا نیاز به جراحی ندارد. تنها سنگ هایی که یا این مجرا را بند کرده باشه، پیپی که مواد صفراوی را به روده میاره و یا هم مقدار زیاد باشه که سبب عفونت کیسه صفرا بگردد. در غیر از او سنگ های بی علایم و بی تکلیف قابل عملیات نیست و به هیچ صورت باید عملیات نشه. ضمناً اگر عفونت معده یا التهاب معده موجود بود، میتونیم علت التهاب پیدا بکنیم. اگر علت التهاب اچ پایلوری یا هلیکوباکتر پایلوری بود، در صورت میتونیم که از آنتی بایوتیکس، از آنتی بیوتیک ها استفاده بکنیم که رژیم های مختلف برای از بین بردن آنتی بیوتیک موجود است. کوادرپل تراپی و تریپل تراپی که شامل اموکسیسیلین و کلریتومایسین و اومپرازول، ازومپرازول این هاست، تا الحال نتایج خوب داده. در پهلوی آنتی بایوتیکس میتونیم که از بعض مواد پرهیز بکنیم. در صورت موجودیت عفونت در کیسه صفرا باید از مواد چرب یا فتی فودز باید پرهیز بکنیم. غذاهای بریان شده و سرخ شده اینا باید پرهیز شود. در عفونت معده و التهاب معده عین موارد باید در نظر بگیریم. جمع پرهیز از غذاهای تند و تیز، سپایسی فودز. ممنون.